ساخت جنگنده‌ای که بتونه از چشمان تیزبین رادارها پنهان بمونه بدون شک هیجان انگیزه. اما اگر کشوری مثل ایران که تحت سنگین‌ترین تحریم‌های جهانی قرار داره بخواد چنین کار بزرگی رو انجام بده، ماجرا به طرز عجیبی پیچیده و چالش برانگیز میشه. جنگنده قاهره 313 دقیقاً همین چالش رو به نمایش میگذاره. اما آیا این جنگنده یک پیشرفت واقعی بود یا صرفاً جنبه تبلیغات داشت؟ بیایید به طور دقیق‌تری به جزئیات این پروژه نگاهی بندازیم. جنگنده‌های پنهانکار اوج فناوری نظامی مدرنن. حاصل دهه‌ها تحقیق، توسعه و مهندسی پیشرفته. این هواپیماها با ترکیب جدیدترین تکنولوژی‌ها در زمینه آیرودینامیک، علم مواد و قابلیت‌های پنهانکاری، مأموریت‌هایی در سطحی از مخفی‌کاری رو انجام میدن که برای دیگران مثل آرزو میمونه. حالا قراره نگاهی به جزئیات جنگنده‌های پنهانکار بندازیم. تلاش‌های بزرگی که پشت ساختشونه و البته موردی خاص و بحث برانگیز و اون هم اعلام ساخت جنگنده‌ای به نام قاهره 313 توسط ایرانه. جنگنده‌های پنهانکار یک قدرت فوق‌العاده در میدان جنگ دارن. اونها میتونن از چشم رادارها و سیستم‌های دفاعی دشمن فرار کنن و یک برتری بزرگ به ارتش‌ها بدن. این جنگنده‌ها طوری طراحی شدن که امواج رادار رو جذب یا منحرف می‌کنن و عملاً در برابر سیستم‌های راداری معمولی نامری هستند. و این همون برتری استراتژیکیه که جنگنده‌های پنهانکار به نیروهای نظامی میدن. یک نمونه معروف از این برتری نقش جنگنده F-117 نایتاک در جنگ خلیج فارسه. این جنگنده تونست از دل سیستم‌های دفاعی بغداد عبور کنه و با دقت بالایی اهداف حساس رو بمبارون کنه. این هواپیما در طول مأموریت‌ها 2000 تن بمب رو با موفقیت شلیک کرد و به نرخ موفقیت 80% رسید. این یعنی قدرت واقعی و بیچون و چرای فناوری پنهانکاری. ساخت یک جنگنده پنهانکار کار ساده‌ای نیست. این کار نه تنها به دانش فنی فوق‌العاده پیشرفته نیاز داره، بلکه سرمایه‌گذاری مالی عظیمی هم می‌طلبه. فقط چند تا کشور با بودجه‌های هنگفت نظامی و دانش فنی بالا تونستن جنگنده‌های پنهانکار عملیاتی بسازن، مثل آمریکا، روسیه و چین. همه مراحل طراحی و ساخت جنگنده بومی قاهره 313 به همت متخصصان سازمان صنایع هوایی وزارت دفاع انجام شده. در تاریخ 2 فوریه 2013 ایران اعلام کرد که جنگنده پنهانکار خودش به نام قاهره 313 را ساخته. این خبر توجه زیادی رو در سطح بین‌المللی جلب کرد و البته شک و تردیدهای زیادی هم به همراه داشت. قاهره 313 به عنوان یک پروژه مستقل و یک دستاورد بزرگ در فناوری هوانوردی معرفی شد. اما بررسی‌های دقیق‌تر این پروژه رو با سوالات زیادی روبرو کرد. اما قبل از اینکه به اونها بپردازیم، ازتون میخوام لطفاً این ویدیو رو لایک کنید. قاهره 313 یا همون F-313 ادعا شده بود که از مواد پیشرفته ساخته شده. رادارگریزی بالایی داره و میتونه موشک‌های PL-12 یا بمب‌های سنگین رو حمل کنه. اما از همون ابتدا اندازه و طراحی اون زیر سوال رفت. این جنگنده گفته شده بود حدود 15.5 متر طول و 8 متر عرض بال داره. اما خیلی زود مشخص شد که این ارقام با ساختار واقعی هواپیما همخوانی نداره. بررسی‌ها نشون داد که قاهره 313 به طور قابل توجهی کوچکتر از جنگنده‌های استاندارده و این سوال پیش اومد که آیا اصلاً قابل استفاده هست یا نه. در سال 2023 ایران اعلام کرد که پروژه قاهره 313 به مرحله بلوغ رسیده، اما نه به عنوان یک جنگنده سرنشیندار. تصمیم گرفته شد که این هواپیما به یک پهپاد بدون سرنشین تبدیل بشه. این تغییر مسیر شاید نشون دهنده چالش‌های فنی ایران در طراحی یک جنگنده سرنشیندار واقعی باشه. کارشناسانی که طراحی قاهره 313 رو بررسی کردند، به شباهت‌هایی با هواپیماهای قدیمی آمریکایی از دهه 1970 مثل بوئینگ برد آف پری اشاره کردند. این نشون میده که ایران ممکنه به جای ابداع تکنولوژی جدید
بیشتر روی استفاده از طرح‌های قدیمی تمرکز کرده باشه. علاوه بر این، توانایی‌های عملیاتی قاهره 313 هم هنوز جای سوال داره. هرچند تصاویر و ویدیوهایی از این جنگنده منتشر شده، شواهد کافی برای تایید قابلیت پرواز و مأموریت‌های عملیاتی اون وجود نداره. دولت ایران قاهره 313 رو به عنوان نمادی از توانایی‌های تکنولوژیکی و مقاومت ملی در برابر تحریم‌ها معرفی کرده. مقامات رسمی بارها از پتانسیل این جنگنده دفاع کرده و انتقادهای خارجی رو رد کردند. اما در نبود شواهد مستقل و تاییدهای بین المللی همچنان شک و تردیدها درباره عملکرد واقعی این جنگنده وجود داره. شما چی فکر میکنید؟ آیا قاهره 313 میتونست واقعا به استانداردهای جنگنده های پنهانکار برسه یا بیشتر شبیه یک نمایش تبلیغاتی بود؟ نظرتون رو توی کامنت ها برامون بنویسین. با وجود ابهامات درباره قاهره 313، ایران در حوزه پهپادها موفقیت‌های چشمگیری داشته. پیشرفت‌های ایران در این زمینه در سالهای اخیر توجه جهانی رو به خودش جلب کرده. شاید آینده قاهره 313 به عنوان یک پهپاد پیشرفته بتونه داستان متفاوت‌تری رو روایت کنه. ممنونم که تا انتها همراه من بودین. اگر دوست دارید بیشتر درباره پروژه‌های جذاب نظامی ایران و کشورهای دیگه بدونید، همین الان دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا ویدیوهای جدیدمون رو از دست ندین.